سلام. بریم بسته امروز باز کنیم ببینیم چه سفارش دادیم ما. خب این اول اومد، من ذوق داشتم سریعتر باز کردم. اول فکر کردم خدایا اینو چرا خالی برام فرستادن. بعد هیچی، بعد یادم افتاد مثلا همین سفارش نداده بودم. اینو گذاشته بودن اینجا که انگار اینا ضربه نخوره. خب این چی؟ اینو سفارش دادیم. داده بیفته. تندم است. ساردین تند. سردین. خب بعدیش اینه که یه ویتامین سفارش دادم درست بیفته. این مردم میفته یا نه؟ خب اینم تو شد. اینا رو خیلی زیاد می‌دیدم، از اینا می‌گرفتم. فکرم ژل است. آره ژل است. اینا رو خیلی زیاد دیدم، برای همین گرفتم. اینو از اینا گرفتم. خیلی می‌خواستم ببینم چطوری. دو تا تمش هم گرفتم. ژل بلوبری درسته؟ اگه اشتباه نکنم. بلوبری و توت فرنگی گرفتم. خب بعدی آقا من اینا رو خورد تو ذوقم دیدم. من اینا رو که خواستم سفارش بدم فکر کردم بستاش چطوری بهتون میگم، بستای بزرگیه. تو عکس بزرگ بود. آره تو عکس خیلی بزرگ بود. گفتم 10 تومن خدایا خیلی خوبه. الان می‌بینم کف یعنی دستای من خیلی کوچیکه. اسنک خرچنگ. نصف کف دست منه. دو تا هم سفارش داده بودم، یکی مخلوط یکی خرچنگ. ولی خورد تو ذوقم خیلی کوچولوان. کی میخواد اینا رو بخوره؟ و بعدی دو تا نودل کره‌ای خریدم. کره از این تنده آتشین. حس می‌کنم اینا رو تو فیلم ببینیم چطوریه. البته برای یوتیوب بعدیش دو تا سفارش دادم. و در آخر میرسه به خرید لحظه آخریمون. 100 آقا نگاه توی فیلم، بازم من میگم نگاه کنید از اینجا سفارش دادم. توی فیلم اینو پر کرده بود خود طرف، عکس گذاشته بود توی هم فیلم گرفت هم تو سایت، ولی الان خالیه. این فیلمم بعد میفرستم. اینی که ازت گرفتم خدایی خالیه ها. این پولا خوردن نداره. اسمشو نگفتم این چیه. خودتون باید بدونین دیگه. کیوی فکر کنم نوشته. نه اسم این چیپس میگو. البته اصلا میگو نیست، برنجه این در اصل. نمیدونم چرا اسمشو گذاشتن چیپس میگو، ولی اینا رو امتحان می‌کنیم میذاریم براتون. فعلا